دعای روز 23 ماه مبارک رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغسلني فيه من الذنوب وطهرني فيه من العيوب وامتحن قلبي فيه بتقوى القلوب يا مقيل عثرات المذنبين. خدایا در این ماه مرا از گناهانم پاکیزه گردان و از عیبها پاکم کن و با پرهیزگاری و تقوا دلم را آزمایش کن ای چشم پوشی لغزش های گناهکاران.